سلام دوستای خوبم، میخوایی یاد بگیرین چطور یک درخت واقعی رو مرحله به مرحله نقاشی کنید؟ با من همراه باشید چون توی این ویدیو تکنیک های ساده ای رو نشونتون میدم که درختتون رو زنده میکنه. اگر میخواید ترکیب رنگ دقیق این درخت رو یاد بگیرید، حتما ویدیویی که قبلا توی کانال منتشر کردم رو ببینید. اونجا آموزش کامل ساخت طیف‌های رنگ سبز و قهوه‌ای رو براتون گذاشتم. خب دوستان من، به آموزش امروز من خوش اومدین. امروز میخوایم مرحله به مرحله یاد بگیریم چطور یک درخت زیبا و واقعی رو نقاشی کنیم. درخت‌ها یکی از مهمترین عناصر در نقاشی منظره هستند و یاد گرفتنشون باعث میشه کار شما زنده بشه. ابتدا با یک مداد یا قلممو یک طرح ساده از درخت بکشید. فعلا نگران جزئیات نباشید، فقط روی شکل کلی تمرکز کنید: تنه، شاخه‌های اصلی و فرم کلی. حالا رنگ‌های پایه رو اجرا کنید. برای تنه از ترکیب قهوه‌ای سوخته برنج آمبر و رو سینا استفاده کنید و برای برگ‌ها یک سبز پایه بزنید. قلممو رو آزادانه حرکت بدید. بافت رو بعداً اضافه می‌کنید. تو این ویدیو به جزئیات خیلی کمی از تنه درخت میپردازیم. توی ویدیوهای مجزای دیگه یک تنه درخت رو با جزئیاتش براتون آموزش میدم.
وقت نقاشی برگ هاست. از قلموی گرد یا باد بزنی استفاده می‌کنیم. رنگ رو به صورت لکه‌های کوچک بزنید تا توهم برگ ها ایجاد بشه. از سبز تیره در پس زمینه شروع کنید و لایه‌های سبز روشن‌تر و حتی کمی زرد اضافه کنید تا نور خورشید رو نشون بدید. به نحوه نگه داشتن و استفاده از قلممو در دست من دقت کنید. قلممو رو گاهی به صورت عمودی و گاهی به صورت افقی قرار میدید. برای ایجاد عمق مطمئن بشید که بعضی از شاخه ها از میان برگ ها دیده بشن.
از یه رنگ روشن‌تر برای نوک برگ‌ها استفاده می‌کنم. برای قسمت هایی که نور آفتاب تابیده و خیلی روشن‌تر از جاهای دیگه هستش، رنگ زرد و سفید رو به ترکیب سبز روشنمون اضافه می‌کنیم. به رنگ برنج آمبرمون و یا ونداک رنگ سفید و یا زرد اوکر اضافه میکنیم. خیلی نمیخوام رو جزئیات تنه درخت کار کنیم. تو آموزش بعدی این آموزش رو بهتون میدم.
قبل از اینکه برید حتما ویدئوی دیگه من رو ببینید که توی اون دقیقاً آموزش ترکیب رنگ‌های این درخت رو گذاشتم. فقط کافیه کلیک کنید و تماشا کنید. و پایان، شما الان یک درخت واقعی رو مرحله به مرحله نقاشی کردید. یادتون باشه هر درخت منحصر به فرده. پس از امتحان کردن شکل‌ها و رنگ‌های مختلف نترسید. اگر از این آموزش لذت بردید فراموش نکنید لایک کنید، سابسکرایب کنید و بقیه آموزش‌های نقاشی من رو هم ببینید. تو ویدئوهای بعدی میبینمتون. خدا نگهدار.